سلام عرض می‌کنم به شما دوستای خوبم. خیلی خوش اومدید به پیاده روی دیگه، یه ویدیوی دیگه. ما امروز اومدیم محله الهیه خیابون فرشته که یکی از گرونترین و لوکس‌ترین خیابون‌های پایتخت هستش. شهرت اصلی خیابون فرشته به خاطر خونه‌ها و برج‌های مسکونی و تجاری گران قیمت اون هستش. تا حدی که از این خیابون به عنوان قلب پنت‌هاوس‌های مدرن تهران یاد می‌کنه. اگر دوست دارید تجربه قدم زدن تو خیابون فرشته تو یک عصر بهاری رو داشته باشید، تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. در ضمن ممنون میشم که کانال ما رو سابسکرایب کنید و اگر جایی رو دوست دارید که براتون از اونجا هم فیلم بگیریم برامون کامنت کنید.